بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام خدمت شما عزیزان بیننده شاهد ویژه برنامه زنده پیرامون از سقوط آپاچی تا سخنرانی ترامپ. منطقه در انتظار تصمیم بزرگ ساعت صفر. آیا در واقع به صدا در آمده است یا خیر؟ منطقه در آستانه تصمیم سرنوشت است که به هر صورت شرایط و تنش‌ها در 24 ساعت گذشته بالا گرفته. قبل از اون جهت اطلاع بینندگان عزیز، برنامه‌های زنده یوتیوبی شخصی بنده خب در طول هفته حدود 3 برنامه زنده در یوتیوب شخصی بنده خواهد بود. در شبکه جهانی کلمه قابل دریافت نیست به دلیل محدودیت هایی که در وقت برنامه ها داریم. بارکد یوتیوب شخصی بنده رو در گیرنده هاتون مشاهده می‌فرمایید. در واقع میتونید اسکن کنید با موبایلتون و وارد یوتیوب شخصی بنده بشید. دروس هایی در یوتیوب به صورت هفتگی گذاشته میشه. اما موضوع برنامه بحث از سقوط هلیکوپتر آپاچی آمریکا که به عنوان یکی از مهمترین موضوعات سیاسی و امنیتی های روز در واقع تبدیل شده بعد از این وقوع حادثه. از خود جمهوری اسلامی 2 روایت مختلف مطرح شده. روایت اول که خود رو کاملا تبرئه میکنن و مبرا میدونن از هر گونه دخل در سقوط هلیکوپتر آمریکایی، و روایت دوم که گفتن ما دست اونهایی که این هلیکوپتر رو در واقع سرنگون کردن میبوسیم. خب از اون طرف خود ترامپ هم گفته این هلیکوپتر توسط یک پهپاد ایرانی غرق شده اما خلبانان اون جان سالم به در برده. خب این اتفاق سبب شده که بحران‌هایی رو برای جمهوری اسلامی خلق کردن. شرایطی که از شب گذشته شاهد بمباران‌ها و موشکباران‌هایی از سوی ایران به اسرائیل و متقابلا از اسرائیل به ایران شاهد این حملات بودیم. تنش‌های در واقع خب بین طرفین و بخصوص با ورود آمریکا تنش‌ها بالا گرفت. حملات و بمباران‌های نقاط مختلف کشور، بندر جاسک، میناب، قشم، بندر عباس و نقاط مختلف کشور مورد حمله قرار گرفت. تا ساعات دیگر ترامپ پیرامون این قضیه سخنرانی خواهد داشت، صحبت خواهد کرد. گمانه‌زنی ها در واقع حکایت از این داره که احتمال این که واکنش ها بالا بگیر وجود داره، اما به دلیل تزلزل و بی‌ثباتی که همیشه در دیدگاه ترامپ دیده میشه، تخمین دقیق در این باره بسیار سخت هست. خب و از اون طرف تحلیلگران معتقد هستند که دولت ترامپ در آمریکا با یک معادله بسیار پیچیده روبروست. وضعیت جام جهانی که نیاز به یک آرامش داره، از اون طرف تهدیدهایی که جمهوری اسلامی این شرایط رو غنیمت شمرده و این فرصت رو برای به هم زدن آرامش آمریکا به عنوان یک کارت طلایی به شمار میاره، خب بسیار سخت هست. خب هنوز مشخص نیست که تصمیم دقیق پیرامون اتفاق چه خواهد بود. چند تا از این جنگنده ها و بمب افکن های آمریکایی به سمت خاورمیانه در حال حرکت هستند و خب پاکستان هم اعلام کرده که در این میانجیگری هیچ فایده ای نداره و به نحوی کنار کشیده پاکستان از میانجیگری بین ایران و آمریکا. شرایط و این تنش ها به نفع چه کسی خواهد بود؟ چرا در خود جمهوری اسلامی خب قشر یا گروه یا جناحی هستن که سعی بر این میکنن فضا رو ملتهب کنن، تنش ها رو بالا ببرن و به حتی به قیمت جان مردم هم که شده، به قیمت نابودی این سرزمین هم که شده، خب بخوان به نحوی برای آمریکا دردسر درست کنن. آمریکا در طول این مدت خب هزاران کیلومتر دورتر از ایران و این موضعی که نشون داده شد آمریکا برای یک هلیکوپتر خودش و به خصوص اسرائیل هم در کنار ایشون چه اقداماتی در داخل ایران انجام دادن، در حالی که جمهوری اسلامی برای نابودی رهبرش که از اون شخصیت بالاتر قابل مقایسه با هلیکوپتر نیست هیچ کاری نتونست انجام بده جز 4 تا مثلا موشک هایی که به شرق و غرب و کشورهای اسلامی را با خاک خاص یکسان بکنه. تنها در واقع حربه‌ای که جمهوری اسلامی در طول این مدت بلد بود بمباران کردن سرزمین های اسلامی منطقه است و تبدیل کردن کشورهای همسایه به یک دشمن در واقع. به هر صورت
محاسبات که صورت گرفته و یا اشتباه واضح محاسباتی جمهوری اسلامی در رویارویی شدن و مواجه شدن با آمریکا خب سبب شده که ایران رو به این شرایط بسیار بحرانی در طول دهه‌های گذشته ایجاد بکنه و وضعیت بحرانی رو مطرح کنه. سناریوهای پیش رو هنوز واضح نیست. آیا آمریکا برای حفظ آرامش در شرایطی که جام جهانی فردا شروع خواهد شد، آیا بی این حملات و این ناآرامی هایی که از سوی جمهوری اسلامی در واقع اعمال میشه آیا پاسخ خواهد داد یا خیر ساکت خواهد شد؟ هنوز وضعیت مشخص نیست. تا ساعت دیگر بعد از سخنرانی ترامپ شاید بشه به نحوی در این باره تحلیل های دقیق تری ارائه داد. در همین باره گفتگو دارم با جناب آقای کیقوباد اسماعیل پور، پژوهشگر سیاسی. ضمن عرض سلام جناب آقای اسماعیل پور، قبل از این که ورود پیدا کنیم به این که چه سناریوهایی جلو رو داریم، ابتداً دیدگاه شما در مورد این اتفاقاتی که در این 24 ساعت گذشته شاهد بودیم رو میشنویم و این که خب بحث تضاد در روایات در داخل ایران که وجود داره که بعضیا معتقد هستن نه این کار ما نبوده، بعضیا این رو در واقع به خود نسبت میدن. در این باره ضمن عرض سلام دیدگاه شما رو میشنویم. خواهش میکنم. من سلام و درود دارم خدمت شما دکتر هاشمی و بینندگان و شنوندگانتون. خوشحالم که دارم باتون صحبت میکنم، ولی در شرایطی که کشور ما هست، مردم ما هست و هر ساعت که با مردم صحبت میکنی وضعیت رو به شکلی بدتر و بدون راهکاری که بتونن از اون در بیان میبینن. البته برای مردم هم در واقع بهای سنگینی داشته، ولی دستاوردی هم که داشته اینه که مردم میتونن متوجه شدن که خودشون بعد رو پای خودشون بایستن. در مورد روایت‌های مختلفی که جمهوری اسلامی داره و واقعیاتی که وجود داره صحبت کردید. ببینید، جمهوری اسلامی از 47 سال پیش که شروع کرده به شکلی تقیه و فریب و در واقع گول زدن بخشی از سیاست خارجیش بوده. در دنیایی که همه چیزو میشه به راحتی دید و چیزی قابل کتمان نیست، جمهوری اسلامی به راحتی از یک حادثه 2 روایت، 3 روایت، چند روایت منتشر میکنه و هر کدوم از این روایت ها رو توسط یکی از مسئولینش ارائه میده. یک روایت برای در واقع ناامید نکردن نیروهای داخلیشه که معمولا حمله میکنه به طرف مقابل. یک روایت دیگه برای اینه که بگه در مجامع رسمی مثلا بگه ما هلیکوپتر رو نزدیم و مسئولیتش رو نپذیره. از اون طرف میاد میگه که کسی که هلیکوپتر رو زده ما دستش هم میبوسیم. بنابراین این روشی است که این حکومت داشته و از این اختلاف روایت ها هیچ چیزی به جز یک رژیم فریبکار که فکر میکنه تو صحنه بین المللی هم میتونه بر این اساس پیش بره میبینیم. اون چیزی که در میدان وجود داره، زدن یک هلیکوپتر توی جنگی که در واقع محاصره دریایی که ایران رو کرده آمریکا، یه چیز طبیعیه، میتونه هر لحظه اتفاق بیفته. این که آمریکا با این حساسیت در واقع نیروهاشو نجات داده و خلبان رو نجات داده، این نشون دهنده تعهدیه که به مردمش و به منافع ملیش داره. حالا این که جمهوری اسلامی براش مردم ما اصلا اهمیت نداره، حتی نیروهای خودش هم اهمیت نداره، این تناقضیه که در ذات و ریشه و بنیان این رژیم هست. یک مسئله دیگه در مورد این که اینها جریانات به چه سمتی پیش میره، ببینید جنگ 12 روزه بود، بعد جنگ 40 و چند روزه که هنوز هم ادامه اون هست. این وضعیت ابهام به خاطر این بود که اون روشی که ترامپ فکر میکرد که مثل ونزوئلا میتونه در چند ساعت یا چند روز تموم کنه، این اشتباه محاسبه‌ای بود. از اون طرف هم کمک‌های چین و روسیه، کمک‌های نظامی، ماهواره‌ای، اطلاعاتی و غیره که به جمهوری اسلامی کردن، باعث شد که
اون طرحی که داشتن نتونه به اون شکل پیش بره. و مهمترین اشتباهی که کردن این که بتونن یک رژیم رو با بمباران در واقع ساقط کنن. این رژیمی بود که بارها نیروهاش و سران زده شده بودند و این نتونسته بود رژیم رو سرنگون کنه. حتی در تئوری های تروریسم و کانتر تروریسم بخش دیکاپیتیشن، یعنی زدن سران اون گروه تروریستی، همیشه موفق نیست و این رو به عنوان ابزار نهایی استفاده نمی کنن. از دیکاپیتیشن وقتی که علیه تروریسم در واقع مبارزه می کنن، به عنوان یکی از ابزار که در برخی از گروه های تروریستی میتونه تاثیرگذار باشه استفاده میشه. ولی رژیمی که سراپا مسلحه و یک سیستم تمام عیار ایدئولوژیک رو داره و یک رژیم تروریستیه، همونجور که دیده شد زدن سرانش نمیتونه تغییری ایجاد کنه، به خاطر اینکه اون کسی که کشور رو در دست داره و قدرت رو در دست داره نیروهای سپاه، نیروهای نظامی است و اونها هستن که اون شبکه و بنیان رژیم رو در دست دارن. این رژیم رو حالا تو بحث‌های بعدی اگر راهکارها رو خواستیم ببینیم، بجز با مقابله مردمی که داخل هستن و با به شکلی به دست آوردن توافق بین المللی، من نمیگم دو تا کشور یک کشور، توافق بین المللی نمیشه سرنگون کرد. حالا صحبت‌های دیگه‌ای که هست تمدید در واقع تحریم ها در شورای امنیت هست که دیدین در اعتراض بر اساس درخواست شورای حکام که رأیی که در واقع علیه جمهوری اسلامی صادر شد به روشنی نشون میده که جهان نمیتونه تحمل کنه که جمهوری اسلامی به بمب‌های هسته‌ای یا با تکنولوژی هسته‌ای یه نظامی چیز کنه. ولی این جریانی روندیه که در پی اون این درگیری ها به وجود اومده. این درگیری ها به چه سمتی میره بحث پیچیده است که حالا بعد از صحبت شما من میتونم راجع به تئوری های یکی از اندیشکده های معتبر آمریکایی در این باره صحبت کنم. گوش میکنم به شما. بله، اشاره بسیار زیبایی کردید و اون هم جای سوال داره که رژیم جمهوری اسلامی یا بقایای رژیم علی خامنه‌ای کمترین ارزش برای افکار عمومی در داخل قائل نیستند. ملاحظه بفرمایید خود ترامپ خب در شرایط بسیار بحرانی است اما حاضر نیست اعتبار رسانه‌ای خودش رو زیر سوال ببره. با صراحت گفته که هلیکوپتر آپاچی ما توسط یک پهپاد ایرانی مورد حمله قرار گرفته و این غرق شده و خلبانان جان سالم به در بردن. اون طور که بوده خب خودش دوست نداره و ما برای ما جایگاه ترامپ زیاد ارزش نداره که ما بخوایم بحث در واقع خب این که تعریف و تمجید از ایشون باشه، اما میاد واقعیت گزارش میده، برای احترام میذاره برای افکار عمومی شهروندان آمریکایی که آقا اتفاق این افتاد و با وجودی که شبکه‌های غول‌پیکر مثل CNN و غیر ذالک لحظه شماری میکنن تا اینکه بتونن خب علیه ترامپ چنین موضعی ارائه بشه و بتونن در واقع به تعبیری خب ترامپ یک شکست خورده معرفی کنن. اما از اون طرف روایت جمهوری اسلامی رو میبینیم، یک روایت میگه ما زدیم، یک روایت میگه ما نزدیم. حالا هر کدوم از اینها رو بپذیریم، این نشون میده که متاسفانه فریب افکار عمومی مهمترین هدف به هر قیمتی که باشه حاضرن اعتبار رو از بین ببرن. این یک بحث که بسیار مهم است، یعنی ارزشی که آمریکایی ها برای شهروندانشون قائل هستن حتی در گزارش یک خبر و متاسفانه بی ارزش بودن شهروندان ایرانی برای این رژیم که حاضرن به هر قیمتی شده سر ملت رو کلاه بگذارن. این یک بحث. بحث دوم، میزان ارزشی که آمریکایی ها برای نیروهای خود قائلن. یادمون باشه اون خلبان آمریکایی که در خود ایران گم شده بود، آمریکایی ها خواب شب و روز رو از خود گرفتن تا اینکه اون نیرو رو از خاک ایران نجات دادن، اما اینها نتونستن رهبر خود رو در خاک ایران حفظ کنن. یعنی علی خامنه‌ای در خاک ایران توسط نیروهای آمریکایی کشته میشن، اما سرباز خلبان معمولی آمریکایی در خاک ایران گم میشه و آمریکایی ها اون رو سالم بیرون میبرن. این اتفاق دومی که در واقع رخ میده و ما این رو با چشم خود دیدیم. حالا
این نشون میده که آمریکایی‌ها به خاطر هلیکوپتری که از دست دادن، خب دیدیم که در واقع بمباران‌های سنگینی در این طول 24 ساعت انجام دادن و این نشان دادن که اینها در بحث انتقام گیری و مباحث در واقع در مواضع خود کوتاه نمیان. حالا سوالی که پیش میاد، جمهوری اسلامی الان یا بقایای رژیم علی خامنه‌ای تعبیر دقیق‌تر الان شرایط را مناسب دیدن؟ خب این یک نقطه ضعفه که الان مسئله جام جهانی است، انظار همه داره میره به عنوان یک، حالا نامش بازی بگذاریم، تفریحی بگذاریم، یک نوع به هر صورت. خب دنیا نیاز داره در این شرایط بلبشوهای سیاسی که وجود داره شبیه به این اقدامات در واقع بسیار خب جذابیت خاص خودش داره برای کل دنیا. اما ایران این شرایط رو استفاده میکنه برای برهم زدن آرامش و صلح و سعی میکنه این شرایط یک شرایط طلایی باشه برای جنگ افروزی. در این باره اظهار نظر شما رو میشنم. این سوء استفاده در چنین شرایطی، خب آیا واقعا در معادلات سیاسی این نشان از یک ضعف نیست؟ خب ببینید، این که دو کشور در حال جنگ هستند، البته جنگی جمهوری اسلامی ربطی به مردم ایران نداره، جنگ مردم ایران نیست، ولی به هر حال جنگی که وجود داره هر کدوم از طرفین سعی میکنه از شرایط استفاده کنه. اینه که افتتاحیه و جام جهانی در پیش هست و آمریکا سعی داره که این با در کمال آرامش به شکلی برگزار بشه، در این شکی نیست. این که جمهوری اسلامی میخواد از این به عنوان یک فرصت طلایی استفاده کنه، در این هم شکی نیست. ببینید وقتی که پوتین هفته پیش در سن پترزبورگ میخواست کنفرانس سالانه جذب سرمایه گذاری از کشورهای جهان رو داشته باشه، زلنسکی اومد با پرتاب در واقع پهپادهایی شهر سن پترزبورگ رو به یک شهر جنگی تبدیل کرد و در واقع به شکلی حیثیت پوتین رو زیر سوال برد که حتی امنیت کشور خودش رو نمیتونه حفظ کنه. خب جمهوری اسلامی چنین توانی نداره که این عملیات انجام بده. جمهوری اسلامی نه تنها توان حمله به کشور آمریکا، جغرافیای اونجا رو نداره، بلکه محاصره شده، یک محاصره دریایی. حالا در این محدوده حد اکثر جایی است که میتونه تکونی بخوره و فرض کنید پهپادی به اون پایگاه‌های آمریکایی بزنه. بنابراین جمهوری اسلامی سعی میکنه از این فرصت استفاده کنه، ولی این فرصت هم فرصت بسیار کوتاهی است و توجهات خبرگزاری‌ها و رسانه‌ها رو نمیتونه به اون شکل جلب کنه، به خاطر اینکه همه توجهات به سمت جام جهانی است و بعدم با اختلاف ساعتی که بین آمریکا و ایران وجود داره، این 12 ساعت 11 ساعت اختلاف ساعت خودش باعث میشه که بتونن این خبر رو، مثلا اگر خبر افتتاح جام جهانی رو به خوبی برگزار کنن و منتشر کنن. بنابراین این لحظات میتونه در تاریخ ملت‌ها و کشورها به وجود بیاد، ولی اینا اهمیتی نداره. امروز جمهوری اسلامی در یک درگیری بزرگ با آمریکا و حتی با دنیای آزاد درگیر شده و این درگیری چیزی نیست که به این سادگی بتونه به پایان برسونه. این که این به چه سمتی میره و چه کسی برنده هست، اون تحلیل اساسی است که اندیشکده‌های آمریکایی و اندیشکده‌های همه جهان در واقع دارن روش صحبت میکنن تا بفهمن که خب به چه نهایتاً این به کجا میره. من تحلیلی که از یکی از اندیشکده‌های آمریکا داشتم، از اگر اشتباه نکنم آقای کینز بود، و اجازه بدید که اون تحلیل رو بیارم که از روی خودش بخونم، چون به خاطر اینکه بسیار با اهمیت بود. تصویر واقعی جنگ ایران و آمریکا از دیدار رابرت کیگن، نظریه پرداز نیوکانسرواتیو آمریکایی در شبکه PBS. ایشون هم که از اندیشمندان جریان نومحافظه کار هست، سیاست خارجی آمریکا رو و اینکه این جنگ به چه سمتی میره
میگه که ما ابهام بسیار زیادی داریم، میگه که طرحهایی که ریخته شده خب به اون شکلی که ما فکر میکردیم پیش نرفت، به دلیل، ولی دلیلش این هست که با جمهوری اسلامی فقط طرف نیستن. امروز چین و روسیه، مخصوصا بعد از اون که ماهواره‌های نظامی که چینی ها برای جمهوری اسلامی فرستادن و تونستن مشخصات نقاطی رو که ناوهای آمریکایی هست از اون طریق به جمهوری اسلامی منتقل کنن، یه مقداری جنگ رو تغییر داد. ولی ادامه این جریان که جمهوری اسلامیش پیروزیش این هست که شکست نخورده و سقوط نکرده، این نشون دهنده تفاوت مواضع هست. ترامپ از طرفی میخواد هر چه زودتر این جنگ تموم بشه، نتانیاهو تمایلی به در واقع تموم شدن جنگ نداره و جمهوری اسلامی تصمیم خاصی به جز این که بتونه بیسته تا ببینه که سرنگون میشه نداره. بنابراین این وضعیت برای طرفین شرایط برابر نیست. اون کسی که بیشتر بتونه در واقع دوام بیاره اون میتونه، اگر جمهوری اسلامی باشه پیروزیش اینه که سرنگون نشده در این مرحله، اگر اسرائیل و آمریکا باشه میتونه در واقع فرسایش و تبدیل جمهوری اسلامی به یک فیلد استیت و یک کشوری که فروپاشی میکنه برسه. حالا از دیدگاه این که اینها کدومش برای مردم ما میتونه بهتر باشه، این بحث دیگه که میتونیم داشته باشیم. بسیار خوب. خیلی واضح و روشنه که خب بقایای رژیم علی خامنه‌ای میتونستن با خب روابط دیپلماسی و یا وضعیتی که ایجاد شده بود و به نحوی خود آمریکایی ها چراغ سبز نشان داده بودن برای یک مذاکره، یک تفاهم، میتونستن فضا رو آرام کنن، منطقه رو به یک آرامشی دیگری تبدیل کنن. ملت ایران امروز خب با این شرایطی که اینها متاسفانه ایجاد کردن، بزرگترین بحران یا بیشترین در واقع تاوانش دارن ملت ایران پس میدن. وضعیت در واقع بحران اجتماعی، سیاسی، اقتصادی، امنیتی غیر قبل از جنگ بود، الان 1000 برابر شده و متاسفانه خب این فضا بیشتر داره ایجاد میکنه. اما بحث میریم سراغ یک، قبل از این که بپردازیم به فاصله گرفتن پاکستان، وضعیت دو دستگی در داخل ایران وجود داره، وضعیت ملت ایران، اما یک مسئله که خیلی برای بینندگان ما مهم هست و خب حضرت علی به دلیل اینکه خب اخبار رو دقیق مطالعه کردید، شرایط رو به درستی الان دارید میبینید، هرچند که خیلی سخت انسان تخمین بزنه وضعیت تصمیماتی که ترامپ قراره بگیره. شاید یکی دو ساعت دیگه سخنرانی ترامپ تعیین کننده وضعیتی باشه که یا وضعیت بلا تکلیفی باشه که امروز منطقه درش قرار گرفته. سوالی که پیش میاد، اگر آمریکا در شرایط بحرانی الان که ما درش قرار گرفتیم پیشاپیش جام جهانی بخواد پاسخ گسترده بده، اضافه بده، این از 24 ساعت گذشته که شروع کرده ادامه بده، خب یک التهاب، یک تنش بیشتری ایجاد خواهد شد. جام جهانی در شرایط بعید میدونم بحرانی بتونه ادامه پیدا کنه و برای خود آمریکا سخت میشه. اگر پاسخ نده، خب رژیم جمهوری اسلامی حاضر نیست که ساکت بشه، شروع کرده به حملات، حداقلش زورش اگر به اسرائیل و آمریکا نرسه به بحرین و قطر و کویت که میرسه و اینها رو هدف قرار میده. در این باره اظهار نظر شما رو خواهیم شنید. چی احساس میکنید آمریکا در این شرایط بحرانی چه تصمیمی خواهد گرفت و چه سناریویی پیش رو ما میبینیم الان؟ ببینید جناب هاشمی، این که گفتم یک هلیکوپتر زده شده و حالا بخوان تلافی کنن، یا اینکه الان شرایط جام جهانی است و روز افتتاحیه 2 ساعت، 3 ساعت، 4 ساعت، 10 ساعت هم رو خبرها میمونه و یک روز، اینا به نظر من تعیین کننده نه سرنوشت جنگ نیست. اینها میاد میره، تموم میشه. حتی سخنرانی ترامپ در 2 ساعت دیگه چه چیز تعیین کننده ای ترامپ میخواد بگه؟ اون چیزی که تعیین کننده است در واقع یک رژیمی است که با سیاست‌های ایدئولوژیک خودش این دشمنان رو ساخته و مردم رو دشمن مردم هست و مردم رو هم دشمن خودش کرده، دشمن کشورهای منطقه است و دنیای آزاده. بنابراین اون تئوری که میگن این فرصتی بود که جمهوری اسلامی بتونه کوتاه بیاد و با جهان در واقع به شکلی تفاهم کنه، من این رو باور ندارم.
به خاطر اینکه رژیمی که ذاتش تقابل با جهانه، رژیمی که ذاتش ارسال صادر کردن تروریسمه، نمیتونه تغییر کنه و تبدیل به رژیمی بشه که بتونه در جهان زندگی کنه. بنابراین من چشمانداز دراز مدت تر رو میبینم و اون چشمانداز اینه که آمریکا و اسرائیل و دنیای آزاد اگر اونها هم بپیوندن به دنبال این خواهند رفت که این محاصره دریایی و بقیه ادامه پیدا کنه تا بتونن در فرسایشی که به وجود میارن جمهوری اسلامی نتونه ساده ترین نیازهاشو تأمین کنه. این به مردم ما فشار بیشتر و بیشتری میاره متاسفانه ولی مردم اگر بدونن که چه اتفاقی داره میفته حداقل از این پریشانی میتونن یه مقداری در بیان و بدونن که اگر قرار باشه که این رژیم رو در فرسایش به جایی پیش ببرن که فروپاشی اتفاق بیفته، اون وقت اونها مجبورن که بیشتر تحمل کنن. ما هیچ کدوم دوست نداریم اینو بشنویم که مردممون، خواهرانمون، برادرانمون در ایران به این وضعیت هستن. من 2 ساعت پیش با ایران صحبت میکردم، صحبت سر قیمت ها شد، گفتم که گوشت قیمتی چنده کیلویی؟ گفتن 1,700,000 تومان تا 2 میلیون اگر اشتباه نکنم. گفتن که ماست و دوغ کیلویی 850,000 تومان، 1 میلیون تومانه. میدونید یعنی چه؟ نون رو نمیدونم، این عددا دیگه برای ما عدده به قول معروف، درکی ازش نداریم. یه دونه نون 20,000 تومان یا 50,000 تومان. بنابراین این جامعه، این اقتصاد نمیتونه ادامه پیدا کنه. رژیمی که بر سر کار اومده و با جهان در افتاده نمیتونه ادامه پیدا. حالا فکر کنید که 4 تا پهپاد به 4 جا هم بزنه. رژیم با همه کشورهای عربی خلیج فارس و کشورهای خاورمیانه مایل نبودن که رژیم سرنگون بشه، ولی امروز در جایی جمهوری اسلامی اونها رو قرار داده که اونها هم راهی بجز این که رژیم سرنگون بشه نخواهند داشت. من اگر بخوام فکر کنم که به مردم داخل کشور چی بگم، این هست که اونها عزم خود رو جذب کنن و این رژیم رو فرض کنن که این باید در واقع سرنگون بشه و به دست مردم ایران هم باید سرنگون بشه. به همدلی با هم، به همکاری با هم، به همفکری با هم، به تشکل‌های بیشتر با هم و به شکلی که زمانهایی که بتونن جان خودشون هم حفظ کنن و امنیتشون رو حفظ کنن مبارزه علیه رژیم به صورت اعتصاب، کمکاری، مشارکت نکردن در برنامه‌هایی که رژیم داره و به هر شکلی که خودشون میگن. بنابراین این مسیر رو مردم ما بدونن به این سادگی تموم شدنی نیست. نه ترامپ میتونه تموم کنه، نه جمهوری اسلامی، به خاطر اینکه در نقطه قرار گرفته که ترامپ میخواد 2 ساعت دیگه صحبت کنه. چی میخواد بگه؟ شما فکر کنید دستور حمله دوباره نظامی بده، چه چیزی عوض میشه؟ یه سری پایگاه‌های دیگه زده میشه. شما نگاه کنید در این روزها جنوب کشور زده میشه. اینا چیه؟ شهرها و شهرک‌ها و مردم هستن؟ نه، اکثرا سایت های نظامی و راداری رژیم هست که از اونجا موشک پرت میکنه. ولی آیا مردم آسیب نمیبینن؟ 100% مردم هم آسیب میبینن. 100% که مراکز غیر نظامی هم آسیب میبینن. بنابراین این اون چیزی است که وجود داره. مردم رو باید سعی کنند که بیشتر با هم باشن، از این رژیم فاصله بگیرن. این رژیم نمیتونه نهایتا سر پا بمونه و اون چیزی که امید داشته باشن، بزرگترین کاری که نیروهای سیاسی امروز میتونن به مردم، برای مردم داشته باشن، دادن امید به مردم با تحلیل های واقع بینانه است، نه گول زدن مردم و رویا فروشی. با این هست که بگن اون کسی که باید اون کشور رو تغییر ایجاد کنه مردم داخل کشور هستن. اون کسی که باید اون کشور رو اداره کنه خود همون مردمی هستن که بهاشو دادن و این رژیم رفتنی است. این بحران ادامه داره تا جایی که در واقع یکی از دو طرف ببازن و اون کسی که میبازه مسلما جمهوری اسلامی خواهد.
البته اشاره کردید به این که مردم ایران و بخصوص اپوزیسیون، جناب آقای اسماعیل پور به درستی خب همه میدونیم متاسفانه خب یک شرایطی که در اپوزیسیون ایجاد شده، بعضی از گروه ها در اپوزیسیون به عنوان مثال گویی یک شرایط انتخاباتی تبلیغاتی هست که آقا اسم من رو صدا بزنید که من دارم میام، سعی بر این میشه که مردم نام او رو صدا بزنن و بیشتر فعالیت گویی که یک در واقع فضای شوی تبلیغاتی هست و داره میگه خب تا حالا مثلا 1000 نفر اسم من رو صدا زدن، الان شد 2000 نفر، داره میشماره چند نفر اسمش دارن صدا میزنن و فراموش شده از این که ما الان میخوایم این رژیم رو سرنگون کنیم. داره اون شخص در واقع خب میشماره که امروز تعداد صدا زدن های اسمی قدر رسید یا نرسید. برای تا زمانی که این جریان باشه در بین اپوزیسیون و حس یک تبلیغات انتخاباتی هست که میخواد تعداد آرای بیشتری جذب بکنه، خیلی سخته که بشه یک وحدت یک پارچگی در اپوزیسیون ایجاد بشه. اما بحث میپردازیم به سخنرانی ترامپی که حالا 1-2 ساعت دیگه شروع خواهد شد یا مطالب ارائه خواهد داد. همونطور که همه میدونیم ترامپ متاسفانه در طول این چند ماه گذشته یا اصلا از به خصوص مرحله دوره دوم که قدرت به دست گرفت متاسفانه هیچ ثباتی نداشت در تصمیمات و در بیانیه هایی که ارائه میداد. تزلزل بسیار زیادی در دیدگاه ایشون دیده میشد و این خب یک شرایط بسیار بلبشو یا مبهم و بلا تکلیفی ایجاد کرده. اما اتفاقاتی که پیش بینی شده تا چه اندازی ممکن این اتفاق رخ بده، گفته که خود آمریکا زیر ساخت ها را هدف قرار خواهد داد، البته به مقدار محدود در این 24 ساعت گذشته. چه بسا ما امشب شاهد یک در واقع موجی از حملات و بمباران ها باشیم در نقاط مختلف کشور و هدف گفته زیر ساخت ها را هدف قرار میده و بعد از اون چه بسا ورود نیروهای زمینی به ایران که گمان زنی شده. در واقع سوالی که پیش میاد با هدف قرار دادن زیرساخت‌های کشور، حالا تأسیسات انرژی باشه، برق باشه، آب باشه، گاز باشه، هر چیزی که باشه، خب خیلی واضح و روشنه بیشترین هزینه اون رو ملت ایران پرداخت خواهند کرد و زمینگیر خواهند شد بیشتر تا اینکه اونهایی که خب متاسفانه سپاهی که قدرت به دست گرفته هیچ عقل سیاسی و هیچ تدبیر سیاسی نداره. دوست داریم در این باره اظهار نظر شما رو بشنویم. اگر این اتفاق رخ بده، ما امشب یا فردا شاهد این بمباران در زیرساخت‌ها باشیم، چه اتفاقی رخ خواهد داد؟ آیا برای آمریکا ممکنه نیروی زمینی وارد کنه و بتونه به هر صورت خب شرایط سیاسی در داخل همونطور که شرایط عراق تغییر پیدا کرد شرایط ایران ما تغییر پیدا کنه؟ بذارید اول راجع به حمله به تأسیسات و زیرساخت‌های غیر نظامی صحبت کنیم در حقوق بین الملل. ببینید اینها در حقوق بین الملل در قوانین جنگ اومده. حمله کردن به اینا به طور مطلق ممنوع نیست، ولی اگر که اینها منابع مردم باشه و در تأسیسات نظامی نباشه، مطابق قوانین بین المللی، کنوانسیون ژنو و پروتکل‌های الحاقی، حمله به اینها ممنوعه. یعنی در واقع اصل تفکیک میگه که طرف‌های درگیر باید همیشه میان اهداف نظامی و اشیا و اهداف غیر نظامی تفاوت قائل بشن. ماده 59 میگه 52 کنوانسیون ژنو میگه اشیاء غیر نظامی نباید مورد هدف قرار بگیرن. تنها اهدافی که مشارکت مؤثر در عملیات نظامی دارن میتونن هدف مشروع نظامی تلقی بشن. و اصل دیگه اصل 51 که اصل تناسب، متناسب با هر درجه‌ای که حملات یک طرف هست، طرف مقابل در همون حد باید حمله کنه. ولی در هیچ کدوم از اینا نابود کردن مثلا یک نیروگاه برق که میلیون ها غیر نظامی از اون استفاده میکنن نمیتونه مجوز داشته باشه و تأسیسات آب، شبکه های توزیع آب، منابع غذایی، مزارع دامداری، تأسیسات آبیاری و اینها به هیچ وجه نمیتونه بر اساس حقوق بین الملل عرفی در واقع مورد حمله قرار بگیره و اینا به شکلی مطابق روم استاتوت، اساسنامه روم، به عنوان جنایت جنگی تلقی میشه، حمله عمدی به تأسیسات غیر نظامی. این یک بخشی از موضوع. ولی اینکه آمریکا وقتی که در زمانی که دیگه راهی نداره و احتمالاً غیر منطقی و
قوانین جنگ رو هم زیر پا میذاره چه خواهد کرد؟ اون سعی میکنه که اهدافی رو حمله کنه که این شبهه حمله به زیرساختایی که مردم استفاده میکنن کمتر پیش بیاد. طرحی بود که چند هفته پیش در واقع خبر رسید که پنتاگون آماده کرده و اون حمله به منابع و مراکز اصلی تولید نفت. در واقع پنتاگون خودش آماده کرده بود که به جای اینکه کشتی‌های نفتکش بارگیری کنند از خاک و غیره و بیان از تنگه هرمز هم عبور کنند و اینها رو بیاد در اقیانوس هند و دریای عمان اونا رو توقیف کنه، به جای این کار بیاد و مراکز و شاهرگ‌های اصلی تولید نفت و استخراج نفت رو بزنه و این طرح هنوز پنتاگون روی میزش هست. به شکلی هم این خبر رو نشر داده تا جمهوری اسلامی هم بفهمه. هدف چیست؟ هدف اینه که کاری کنه که اصلا در جمهوری اسلامی یک قطره نفت نتونه تولید بشه که بخواد بیاد بعد بارگیری بشه و بخواد بعد به فروش برسه. خب این طرحهایی است که روی میز اونها هست، این طرحهایی است که میتونه اتفاق بیفته قبل از اون که حتی به نیروگاه‌های ما حمله کنند. بنابراین این در واقع دست طرف مقابل خالی نیست و هرچه که این مراحل پیشتر بره و سپاه پاسداران و نیروی قدس و اونهایی که این جنگ رو در واقع به وجود آوردن عاملان اصلیش هستن، مردم ما بیشتر در آسیب قرار میگیرن و میتونه فاجعه بیشتری ایجاد بشه. فقط گفتم که این طرح‌ها رو هم خود آمریکایی‌ها به شکلی اخبارش هم نشر دادن تا بدونن که این طرح‌ها هست بسیار. و میتونه اینا فجایع بیشتری برای مردم هم به وجود بیاره. بله جناب آقای اسماعیل پور، لحظات پیش گویا حالا سخنرانی ترامپ پیرامون ایران منتشر شده، ایشون به این صورت در مراسم امضای قانون آمریکای امن در کاخ سفید گفته که ما دیروز به جمهوری اسلامی ضربه زدیم و امشب نیز امروز حمله خواهیم کرد، به اینها حمله خواهیم کرد. گفته آنها بالگرد ما را هدف قرار دادن و این حق ماست که از حق خود دفاع کنیم و آنها را بمباران کنیم. او افزود که نیروهای رژیم ایران به قصد منفجر کردن به منفجر بالگرد آمریکایی خلبانان ما شانس آوردند که بمب کار نکرد و بالگرد منفجر نشد و شناورهای بدون سرنشین پیشرفته ما آنها را از مرگ نجات دادند. گفته رئیس جمهور آمریکا در این مراسم اشاره کرده به این که توافق با رژیم ایران فقط منتظر یک امضاست، اما مقامات رژیم ایران در حال اتلاف وقت هستند. همچنین پرزیدنت ترامپ گفته توافق صورت گرفته میان آمریکا و جمهوری اسلامی را بسیار پرمعنا دانست و افزود چند ماهی است که با مقامات ایران سر و کله میزنیم، آنها باید توافق را امضا میکردند و میپذیرفتند که سلاح هسته‌ای نداشته باشند، اما حالا در حال اتلاف وقت هستند. همچنین گفت ما قوی ترین ارتش جهان را داریم و در نبرد خوب پیش رفتیم، اما من به درخواست پاکستان به ایران فرصت دادم ولی آنها دارند با ما بازی میکنند. تعبیری که امروز جناب آقای اسماعیل پور به کار برده، گفته که دیروز حمله کردیم، امروز باز هم حمله خواهیم کرد. تصور شما این حملات تا چه اندازه میتونه رژیم رو تضعیف کنه و آیا این احساس شما برای اینه که این حملات همون نسخه تکراری سابق خواهد بود یا متفاوت‌تر خواهد بود؟ در این باره میشه تحلیلی ارائه داد؟ شرایط رو چگونه میبینید با این حملاتی که گفته پیشرو گویا امشب قرار حملات دیگری صورت بگیره؟ ببینید جناب هاشمی، این حملات از اون حملاتی که در روزهای آغاز در واقع جنگ 40 و چند روزه و بعدش بود که شدیدتر نیست که. به هر حال اینها به نظر من نوعی از حملاتی خواهد بود که به سایت‌های راداری و سیستم‌های پدافندی رژیم انجام شده و ادامه همونا بود. من گفتم قبل از اینکه گفتید امروز قرار ترامپ سخنرانی کنه، گفتم چیز خاصی نمیتونه ارائه بده. ببینید امروز حملات آمریکا و پاسداران به حتی پایگاه‌های آمریکا به شکلی روتین شده که حتی قیمت‌های
بازار نفت رو هیچ تکونی نمیده. این یعنی چه؟ یعنی که این عادی شده. وقتی که جنگ به این مرحله میرسه، در واقع برای جهان، حتی برای اقتصاد جهان مهم نیست و این دیگه تو مرحله افتاده که به صورت یک کار روتین و به صورت یک جنگ فرسایشی در اومده و این جنگ فرسایشی اگر شما 3 ماه دیگه هم برگردید میتونید یک هلیکوپتر دیگه رو در جای دیگه ببینید که یک پهپاد یا یک موشکی زده و افتاده و طرف مقابل هم میخواد تلافی کنه. این اون دیدگاهی است که ما به نظر من باید به مردممون بدیم، به خاطر اینکه اونها آماده باشن تا بتونن خودشونو بیشتر حفظ کنن. به خاطر اینکه کسی که میگم شامل مردم ما هست، بتونه بیشتر خودشو حفظ کنه، اون برنده این بازی است و مطمئناً اون کسی که باید بمونه و باید تغییر ایجاد کنه اون رو مردم ایران باید باشن. بنابراین از ناامیدی، از فشارها، از این شرایطی که هست من نمیتونم بگم که اهمیت ندن. یعنی اصلا حیات مردم امروز در خطر هست، زندگی یک روزشون در واقع سوال هست. ولی این چشمانداز رو میخوام بدم که مردم به این بازی های روتین زیاد گوش نکنند و تغییری از این شرایط دیروز و امروز و هلیکوپتر و یک کشتی فرض کنید تندرو در خلیج فارس، اینها تغییر ایجاد نمیکنه. اون بازی و جنگ فرسایشی شروع شده و به چه شکل تموم میشه واقعا فعلا کسی نمیدونه. ببخشید که من بله اون آخرین مطلب جناب پیش بینی خاصی نداشتم. خواهش میکنم. به عنوان آخرین مطلب جناب آقای اسماعیل پور، وضعیتی که وجود داره، خب ما میدیدیم در داخل در ایران در بدنه رژیم قبل از این اتفاقات اخیری که رخ بده، حملات و بمباران‌های آمریکا و اسرائیل که صورت بگیره، اختلاف‌ها بسیار بالا بود. بحث حالا در وقت انتخابات که میشد رد صلاحیت‌ها و نمیدونم تایید صلاحیت‌ها از شورای نگهبان و غیر ذالک گرفته، درگیری‌های عدیده رژیم باش مواجه بود. خب بعد از حذف علی خامنه‌ای و خب کسانی که واقعا امثال لاریجانی ها و غیر ذالک که به نحوی حرف آخر را تا حدودی میزنن، با حذف اینها فضا درگیری ها طبیعت حال خیلی بالا خواهد گرفت و الان نمونه بارزش ما همین امروز یا همین اتفاق هلیکوپتر آپاچی شاهد هستیم که روایت اول میگه نه ما نبودیم، روایت دوم میگه نه خیر ما بودیم، تازه دستش هم میبوسیم کسانی که این کار رو انجام دادن. یعنی دو روایت کاملا متضاد. روایت اول اعتقاد به این قواعد دیپلماسی و در واقع این پروتکل های سیاسی، روایت دوم بحث میدانی است و اون بحث در واقع آتش به اختیار بودن هست. به عنوان آخرین مطلب، تا چه اندازه شما احساس میکنید در خود بدنه رژیم این پتانسیل وجود داره یا این انرژی وجود داره که بتونن یک دست و یک پارچه باشن، یک اتحاد، یک در واقع همدلی صورت بگیره؟ آیا چنین چیزی ممکن است؟ چون ما بعد از حذف خامنه‌ای درگیری ها و بازی های داخل جناح سپاه در رسانه ها داریم میبینیم، درگیری ها بسیار شدید و بالا گرفت و روز به روز بالاتر هم خواهد رفت. حتی خبر منتشر شد که به نظر من خیلی هم صحیح و واقعی بود اما تکذیب کردن، استعفای خود پزشکیان که به نظر من خیلی واقعا خبر درستی بود، چون واقعا پزشکیان کلا خلع هر نوع تصمیم گیر، یک شخص کاملا وجوده و عدمه به تعبیر عربی سوا بود، هیچ بهشون ارجاع نمیشد جز یک سری کارهای خدماتی که در داخل کشور چه بسا وزارتخانه ها در حد کارهای خدماتی فقط ایشون تصمیم میگرفت، در تصمیمات کلان و غیر کلان حتی بیشون ارجاع داده نمیشد، صحبت از ایشون در وسط نبود، مذاکرات ایشون اصلا بیشون ارجاع داده نمیشد. خب این نشون از این داده میشد که اصلا دولت در این سیستم کاری نیست. به عنوان آخرین مطلب، تا چه اندازه شما احساس میکنید که این آینده ما شاهد تعدد روایات از خود بدنه سپاه و یا خب پست های کلیدی در خود باقی مانده رژیم علی خامنه‌ای نباشیم؟ خب مرسی که به این اشاره کردید. اتفاقا حلقه گمشدگی از این بحث ما بود. یکی از دلایلی که من فکر میکنم جنگ فرسایشی در واقع این رژیم رو از پای در میاره، همین افزایش اختلافات بین نیروهای رژیمه. شما نگاه کنید
برخی از سرداران این رژیم ناپدید میشن. شما هیچ خبری دیگه از اینا پیدا نمی کنید. اینا محصول در واقع در درگیری های خود رژیم غیب میشن. در واقع این رژیم وقتی که میخواد تصمیم گیری کنه، به خاطر اختلافات ایدئولوژیک، به خاطر اختلافات منافع و غارت، اینها با هم درگیر هستن. نتیجهش این میشه که اختلافات بالاتر و بالاتر میگیره و از جاهای مختلف میتونه بزنه بیرون. یکی از دلایلی که آمریکا هم این محاصره دریایی رو در واقع پیش گرفته و میخواد منابع نفتی و منابع درآمدی اینها رو به شکلی از بین ببره همین هست که اینها اگر پول نداشته باشن که مزدوراشون بدن، پول نداشته باشن که غارت کنن، اختلافاشون بالا میگیره. بنابراین مردم ما یه مقداری ناامید شدن که گفتیم این داستان ادامه دارد و باید تحمل کنند، ولی این تحمل در سطح سران رژیم و اونایی هم که میخوان اداره کنن برای اونام ساده نیست و اینا منجر به اختلافات بیشتر و بیشتر میشه و رژیمی که تا این نقطه همه چیز رو با فشار و زور و در واقع اجبار پیش برده، در یک نقطه اینها بیرون میزنه. رژیمی که تا اینجا خود کمربنداشو محکم کرده، هر نقطه‌ای که شکاف ایجاد بشه اون شکاف به جاهای دیگه منتقل میشه و میتونه به انفجار رژیم بیانجامه. اونجاست که مردم ما باید آماده باشن و تا بتونن از فرصت‌ها استفاده کنن. در مورد عامل دیگری که باعث اختلاف مردم ما شد و به طور مشخص سلطنت طلبان اومدن روی نیرویی که قرار بود که کشور خارجی از طریق حمله نظامی بیاره و در واقع بر تخت بنشونه، تکیه کردن. مردم ما امروز با بهای سنگینی که در جریان 18 و 19 دی دادن متوجه شدن که باید در واقع به خودشون تکیه کنن. هیچ نیروی خارجی، هیچ کشور خارجی نیست که بخواد برای منافع اونا عمل کنه. بنابراین این حوادث بسیار دردناک بود و ما بسیاری قربانیان دیگری به دست این رژیم داشتیم، ولی درس بزرگی که باید باشه اینه که یک بار برای همیشه مردم ایران تصمیم بگیرن که خودشون باید تغییر ایجاد کنن و این خودشون در واقع نمیتونه یک پاش در توسط یک کشور خارجی حمایت باشه. اینا درس‌هایی است که گرفته شده و به نظر من جامعه ما اگر اینها رو به کار ببنده، علیرغم تمام ضایعاتی که داشته، میتونه روزنه‌های امیدی باشه که زودتر دوباره خیزش‌ها به وجود بیاد و بساط این رژیم رو در هم بپیچه. بسیار ممنون جناب آقای اسماعیل پور، پژوهشگر سیاسی، از این که در این برنامه با ما همراه بودیم. با شما خداحافظی میکنم. شب و روز خوبی را برای شما آرزومندم. خدا نگهدار شما. در بخش دوم برنامه صدای گرم شما عزیزان رو خواهیم شنید و کامنت هایی که حاوی پیام مفید هست و در یوتیوب داره سرازیر میشه رو قرائت خواهیم کرد. تا قبل از اون مطالبی که منتشر شده، گفته شده در فضای مجازی منتشر شده، مبنی بر اینکه بمب افکن‌های تو آمریکایی وارد حریم هوایی عربستان شدن. این خبری که در فضای مجازی منتشر شده و تا چه اندازه صحت داره اطلاعی در من ندارم. همچنین گفته خبرگزاری بین‌المللی وابسته به سپاه گفته احتمال حمله مشترک اسرائیل و آمریکا به ایران در ساعات آینده بسیار بالاست. این خبرهایی که منتشر شده و همچنین ترامپ گفته به توافق بسیار نزدیک شده بودیم اما ایران همچنان تفره میره. از ترامپ گفته ایرانی‌ها ما را به عنوان یک احمق بازی میدن، نزدیک توافق بود اما ما آنها را بازی دادیم. بارز پوزش گفته نزدیک توافق بودیم اما آنها ما را بازی دادن، تعبیری که در فضای مجازی نسبت در واقع منتشر شده. اتفاقی که خیلی واضح و روشن هست و ما میدونیم، خب متاسفانه ادعای با عرض پوزش از این تعبیر گردن کلفتی و نابود کردن ایران، نابود کردن سرزمین‌های اسلامی و منطقه با فقط بلوف زدن،
با چاخان و خالی بند بستن. خب شمایی که میدانید در مقابل آمریکا و اسرائیل موش مرده‌ای بیش نیستید، اومدید و شرایط رو خب چقدر چه هزینه‌های سنگینی برای کشورهای اسلامی، شما دم از اسلام میزدید، خب تحمیل کردید. وضعیت عراق رو به چه قهقرایی کشوندید که 100 سال کشور عراق امروز عقب از دنیای مدرن. سوریه رو نابود کردید، لبنان رو نابود کردید، یمن رو نابود کردید، ایران خودمون که نیازی به توضیح نیست. خب 50 سال در حوزه سیاسی فعالیت کردید اما هیچ چیزی از سیاست بلد نیستید. شما میدونید در واقع شاخ به شاخ شدن به آمریکا یعنی نابودی ایران. خب حالا گیرم که شما اومدید بلوف زدید و 4 تا بسیجی احمقی که در حوزه سیاست هیچ نوع اطلاعی ندارن اونها رو خوشحال کردید که مثلا هیدر اونها گفتن. آخرش چی؟ سرزمین ایران رو نابود کرد، مذهبتون رو برباد داد، باورهای دینی که شما معتقد بودید مکتب ما سیاست ما این مکتب ماست و این رو بایستید در واقع صادر کنیم، نابود کردید. پیروانتون، همفکرانتون، کسانی که ارادت معنوی و اعتقادی ویژه به شما داشتن، امروز یکی از سرسخت‌ترین دشمنان اسلام تبدیل شدن. کسانی که در حوزه های علمیه شما درس خوندن، پاشون به اروپا و آمریکا که رسیده، سرسخت ترین اسلام ستیزانی شدن که خود غربی ها هم به اون مرحله نمیرسن. علتش چیست؟ تصمیمات غلط و نادرست شماست به نام اسلام یا به نام اهل بیت یا به نام خدا و پیامبر. هرچه آلودگی و جنایت بود مرتکب شدید و متاسفانه خب این بلا رو بر سر مردم آوردید. بسیار خوب، شما تماس ها زیرنویس شده، فکر کنم تماس ها رو وصل خواهیم کرد و همچنین کامنت هایی که در یوتیوب سرازیر میشه، البته کامنت هایی که حاوی پیام مفید هست رو قرائت خواهم کرد. بسیار خوب، تماس رو وصل کنید و بعد از اون سراغ کامنت ها خواهیم رفت. بیننده عزیز سلام بر شما، بفرمایید لطفا. استاد هاشمی خسته نباشین. شما هم خسته نباشید. استاد هاشمی یه چند تا نقد داشتم با اجازت، خیلی سریع بگم. این آقا تو زمان جنگ ایران و عراق در زمان جنگ ایران و عراق آقای محسن رضایی چند تا عملیات کرد، باعث کشته شدن خیلی از بچه‌های مردم شد، به خاطر اینکه مثلا بی فکری کرده بود، بی برنامگی کرده بود. الان هم همه میگن ایشون برد به کشتن داد، در حالی که عراقی‌ها اونا رو کشتن. ولی این چون حالا رضا پهلوی ها همینطوری گفت بریزید همه جا رو بگیرید دست خالی و اینا، بله اونا زدن کشتن، ولی این اگه محسن رضایی تقصیر داره اینم تقصیر داره. این اولا. بعدم آقای هاشمی عزیز اینم در نظر بگیم ما باید از بیرون از رسانه نگاه. آخه هلیکوپتر امریکایی دم خاک ایران شما تا کنون شما در اوایل شما از طرفداران آقای رضا پهلوی بودید و الان خب فکر کنم شما شدید علیه ایشون شدید. استاد هاشمی قبل از جنگ اولی که به ایران حمله کنن من میگفتم این آدم خوبیه چون نوه رضا شاهه، ولی وقتی دیدم وایساد پشت اسرائیل برای حمله به خاک ایران ازش برگشتم. 2 سال همه جا گفتم کسی که همدستی بکنه برای حمله به خاک کشورش بنده هیچ موقع پشتش وای نمیستم. حالا اینو بهت بگم آقای هاشمی، من معتقدم که البته دیدگاه شما هست و از خب مجموعه رضا پهلوی همه دارن برمیگردن، خود علی کریمی و بقیه که تا حالا بودن شدیداً ازشون برگشتن، اما با این قضیه من به هر صورت من معتقدم این جنگ علیه رژیم خامنه‌ای بود تا خاک ایران. مثل این که فرض بفرمایید خب مغول اومدن ایران ما رو گرفتن، بعد یک کشور ثالثی بیاد با مغول بجنگه. آیا این با ایران ما جنگیده؟ نه، با مغول جنگیده. درسته مغول در ایران ما بودن. اینها یک من معتقدم اجنبی هایی هستن، علی خامنه‌ای و رژیم علی خامنه‌ای، که ایران ما رو به غارت بردن، بر ایران ما مسلط شدن. نابودی علی خامنه‌ای و رژیم علی خامنه‌ای خب یک امتیازه که هر چی اینها از بین برن ایران ما آزادتر خواهد شد. دیدگاهی است که من با شما اختلاف نظر دارم، ولی به هر صورت به دیدگاه شما احترام میگذارم. مطلب دومیتون. استاد هاشمی عزیز ببین مثال قشنگی زدی. در زمان مغول سلطان محمد خوارزمشاه باعث شد مغول به ایران حمله کنه، بازرگانای چنگیز و سر برید به طمع دزدی اموالشون، در حالی که محمد خوارزمشاه یه ترک هم بود.
شده بود حاکم فارس، مملکت به هر صورت من نمیخوام به اون جریان بپردازم، به عنوان مثال ذکر کردم و نمیخوام ورود جناب بیننده عزیز مسئله مغول رو به عنوان نمونه، به عنوان مثال ذکر کردم، نه من حیث یک مطلب حقیقی که بخوام الان بهش بپردازم. نمونه های زیادی ما داریم. فرض بفرمایید خب در صربستان خب سرب ها اومدن و یوگسلاوی سابق رو حمله کردن به مسلمانان در یوگسلاوی و خب این سبب شد که بیان کشورهای خارجی حمله کنن علیه سرب هایی که در داخل یوگسلاوی. آیا اونا میتونستن این حمله خارجی است؟ نه، برای اینکه واقعا خب جنایت خلق کردن دیگه، در مقابل نمیشد اینو مسکوت گذاشت. در واقع مسائل مثلا خود عراق، خب خود آمریکا آمد، شیعیان عراق هم دست شدن با آمریکا، سپاه پاسداران حمایت کرد، خود خاتمی گفت حمایت کردن از آمریکایی‌ها برای حمله علیه صدام و رژیم آن وقت. آیا میتونیم بگیم که شیعیان عراق و رژیم ایران سابق با آمریکایی‌ها هم دست شدن علیه در واقع صدام؟ هم در افغانستان همینطور. این نمونه‌های زیادی است که من اگر فکر کنم بهش بپردازیم قضیه به موضوع دیگری انجام کشیده میشه. اگر مطلب دوم نقد دومتون بفرمایید لطفاً. استاد هاشمی عزیز، ببین تو آدم روشنی هستی. وقتی میاد دانشگاه آریامر چی شده اسمش، دانشگاه‌های خوب کشور رو بمبارون میکنه، وقتی پل رو بمبارون میکنه، وقتی مدرسه رو میزنه، این دیگه اگه شما فکر میکنی واقعا اومد بشر دوستانه کنه، از شما بعیده. اینا اومدن ایران و جمهوری اسلامی و مردم و همه رو با هم بزنن. آره من تایید نکردم. من چی میگم حذف جنایتکارانی مثل علی خامنه ای خب آرزوی همه ماست. اما آیا بمباران دانشگاه ها، نمیدونم مدارس، پول ها، آیا این من تایید میکنم؟ خیر، به هیچ عنوان این من تایید نمیکنم. اما آیا تایید میکنم حذف جنایتکارانی که دستشون به خون مردم آلوده است؟ بله، 1000 بار تایید میکنم. این موضع من از قدیم بوده و ادامه خواهم داد، چون احساس میکنم موضوعی است که خب موضوع درستی است. چون از بین جنایتکارانی که در طول 2-3 روز 40,000 نفر را کشتن، خب حالا چون این مثلا این جنایتکار چون شناسنامه ایرانی داره، خب از اشکال نداره؟ نه، برای من ریخته شدن خون انسان، نه حتی خون حیوانی بیگناه، برای من اون جنایته. هر کسی که باشه اون جنایتکار بایستی تقاص عملش پس بده. اینو پروندهشو ببندیم. نقد دومتون بفرمایید لطفا. هاشمی جان، اینی که شما میگی باید در نظر بگیری، این قاطیه، قابل تفکیک نیست که شما فقط بگی اونی که من دوست ندارم و بکشن. دیدی که در عمل دیدیم که اینا اومده بودن ایران رو، ببین الان آب و برق و گاز و خب اشتباه برادر عزیز، من دارم میگم اشتباه، اقدام اشتباه. من چه کاری دیگه از دست من ساخته نیست. میگم که بله، حمله کردن به تأسیسات، به زیرساخت هایی که هیچ نقش نظامی نداره اشتباه هست. من وضعیت به نظر من نیازی به توضیح نداره. من در این قضیه من و شما برصد اشتباه، عمل اشتباه. من چیکار کنم؟ من توان بازدارم، ما رسانه هستیم، دیدگاه خود یا برصد منعکس کننده یک سری رویدادها هستیم. اما از بین رفتن جنایتکارانی که ناامنی و خون انسانها رو ریختن، من معتقدم خب کار خوبی است، چون سبب میشه که امنیت، صلح و صفا به منطقه و ایران ما برگرده. انتقاد دومتون رو میشنویم، بفرمایید لطفا. صحبت دومم این بود آقای هاشمی عزیز. من میگم اصلا شما میگی اینا جنایتکار، من میگم اوکی، هلیکوپتر امریکایی از اون ور دنیا اومده دم مرز ایران، بعد میگن ایران باعث عزیزم آقا هلیکوپتر ایرانی که دم نیویورک نبوده. اینا یه خورده زیاده خواهم هستن دیگه، اینا رو نمیشه کتمان کرد که. نگاه کن، الان امریکا بخواهید یا نخواهید ابرقدرت دنیاست. دنیا حکم یک کت خدا برای دنیا داره. بعد هم کشورهای منطقه به دلیل شیطنت‌های آخوندهای ایران مجبور هستند با ابرقدرت‌های جهان هم دست بشن که از اونها حمایت کنه، چون ایران رحم نداره. این آخوندها هیچ رحمی، هیچ رعایتی. یک ضرب المثل عربی است، گفته میشه که الکریم اذا اکرمته ملکته واللئیم اذا اکرمته تمردا. انسان خوب و با اخلاق و مدرن، اگر شما به او خوبی کنید، شما مالک و در واقع او را به دست گرفتید. اما اگر یک انسان در واقع بیهوده بی ارزش اگر بهش خوبی کنید،
اون سرکش میشه. متاسفانه قبول کنید رژیم جمهوری اسلامی به جای این که الان در کنار کشورهای اسلامی قرار میگرفت، از روز اول شروع کرد به ایجاد ناامنی، شروع کرد به حمایت از تظاهرات خونینی که نمیدونم در بحرین و در یمن و در جاهای سوریه و در عراق و در جاهای دیگه، و این ناامنی ها سبب شد که کشورهای منطقه ایران رو به عنوان یک همسایه خوب به شمار نیارن و چاره جز این ندارن. یه غول کنار در خونه شما باشه، شما زنگ به پلیس میزنید. در واقع خب کشورهای منطقه در شرایطی که این در واقع ایران این بلا انجام داده بود، مجبورن آمریکایی ها و تأسیسات نظامی آمریکایی ها هم با اونا قرارداد ببندن که آقا جان ما نیاز داریم برای حفظ جان خود حمایت های، همونطور که ایران در واقع زیر بغل روسیه و چین خوابید، خب اینها هم مجبورن قرارداد امضا کنن با ابرقدرت های دنیا نقد، و به همین خاطر آپاچی و غیر ذالک هم برای حمایت از این کشورها و یک ابرقدرت جهانه. میخواهید بپذیرید، میگه میخواهید نپذیرید. این وضعیتی است که امروز سیستم جهان بر اساس روایات اهل بیت جلو نمیره. امروز قضیه به تعبیر جنگل شیر در جنگل حرف اول رو میزنه. میخوای بپذیر، میخوای نپذیر. سوال نقد سومتون. استاد هاشمی، من این مطلب آخر رو بگم و رفع زحمت کنم. ببین مردم تو دیما تظاهرات به حقی داشتن، تظاهرات به فقر، به بیکاری، به بدبختی، تظاهراتشون هم خوب داشت پیش میرفت. خداوکیلی اونجوری هم کشت و کشتار نبود. اما رضا پهلوی اومد این تظاهرات به حق مردم رو در جهت منافع و امنیت دراز مدت اسرائیل قرار داد. مردم باید اینا رو بفهمن. کسی که یه پاش تو اسرائیله چجوری میخواد آزادی برای من و شما بیاره؟ به نظر من مردم خودشون باید، همون که کارشناس شما، خود مردم باید یه کاریو، نه اینکه مردم کشته بشن در جهت منافع ببخشید امنیت اورشلیم. ممنونم از وقتی که دادین. شب شما بخیر. خواهش میکنم موفق باشین. خدا نگهدار شما. بسیار خوب. خب شما، من یادم میاد در برنامه شدیداً حامی آقای رضا پهلوی بودید و بسیار از ایشون دفاع میکردید و الان این رو به عنوان یک خطر، البته ما از روز اول میگفتیم که این خطره. ببینید هیچ وقت تصمیم امور مملکت رو به دست یک فرد و یک خانواده نسپاریم، به خصوص برای اهل سنت ایران. من التماس میکنم، خواهش میکنم کمی منطقی به ماجرا فکر کنیم. هیچ وقت، البته خدا رو شکر الحمدلله این قضیه دیگه به مرور اینها از بین رفت، خنثی شد خدا رو شکر. اوایل شاید یه خورده این احساس میشد، اما دیگه برای همه روشن شد. اما اهل سنت ایران، ببینید دو مطلب وجود داره. همیشه میگن، به خصوص کسانی که طرفداران این جریان هستن، میگن که خب برای یک مرحله گذار هست. اتفاقا سال 57 خمینی هم همین رو گفت، مرحله گذار. ببینید اگر قدرت سیاسی، نظامی، امنیتی، نیروهای انسانی قبضه دستش شد، دیگه مرحله گذار، بله میگه هنوز مرحله گذار، 10 سال 20 سال 30 سال میگه مرحله گذاره. خیرش از پل گذشت دیگه. حالا شما بیا مرحله گذار تا 100 سال هم ممکنه پیش بره. شما دوباره بایستی روزی از نو باید مبارزه کنید. این یک. موضوع دوم، میگن کسی دیگری نیست. یعنی چون کسی دیگری نیست شما بایستی برده و غلام یک انسان دیگه، چون کسی دیگری نیست. تازه اگر کسی بود که یک روز در عمرش بگن که در لیست فعالیتیون یک مدرسه نه یک کودکستان ایشون مدیریت کرده و در این مدیریت یک روزه ایشون آقا همه سالم موندن، هیچ تجربه‌ای کار نکرده این بچه از روزی که از ایران بیرون رفته فقط پول از جیب مادر و برادر و خواهر این طرف اون طرف میگرفته یا نمیگرفته، نونش میدادن، خرجش میدادن. این بنده خدا نمیدونه اداره چیست، اداره کار اداری نکرده، ایران ما رو برباد میده. نمونه های فراخوان هاشو رو دیدید، فراخوان هایی که ساعت تعیین کردن در فراخوان یه خودکشیه. کار مأموران امنیتی دشمن رو راحت کردید، ساعت 8 ساعت 6 تعیین کردن نقطه. این خودکشی در تظاهرات. هر بچه‌ای که 5 کلاس سواد داره میدونه این خودکشیه، اما این بلد نیست، نمیدونه. میاد دستور میده که برید الان سراغ تأسیسات نظامی و غیر نظامی بگیرید. این خطرناکه، تلفات بیشتر میشه. موضوع بعدی، فریب میدیم من 150,000 نیروی جدا شده دارم با من هستن. این اشتباهه، دروغه، کلاهبرداریه. اگر هست بد، اگر نیستم بد.
خب همه اینها بعد میگه وقتی مصاحبه باش میکنم میگه نه من نگفتم که مردم بریزید به خیابونا، در حالی گفته بود مردم بریزید به خیابونا. حاضر نیست حتی گردن بگیره. و خطاب به جامعه اهل سنت ایرانه، از خدا بترسیم، ما نمیتونیم کوتاهیم. یکی گفته بود که شما تا کی میخواید مبارزه کنید؟ تا زمانی که حق و عدالت فراگیر بشه. گفته بود الان دیگه خب شما دیگه بازم با این جریان میخواید با این جریان مبارزه کنید، تا کی میخواید مبارزه؟ بله تا زمانی که زنده هستیم. از احمد بن حنبل رحمه الله پرسیدن که تا کی شما، وقتی گفته بودن که الان دیگه شیطان به احمد بن حنبل گفت الان از دست من نجات میگفت نه به هیچ عنوان، تا زمانی که زنده هستم از دست نجات پیدا نکردم. ما مبارزه خواهیم کرد. ما برای یک جریان خاصی که نیستیم. فرقی برای ما نمیکنه این گلوله داغ از یک جریانی که به نام اسلام شناخته شده است یا یک جریانی که به نام سلطنت و غیر سلطنت باشه. برای من اونی که آزادی منو محدود میکنه. از همین الان داریم میبینیم رسانه هایی که در اختیار دارن محدود، نه اینکه محدود، به هیچ عنوان صدای من یکی از این مجریاشون رو میدیدم دقیقاً مثل بسیجی های صدا و سیما بود. وقتی یکی از کارشناسا بیشون انتقاد گرفت که آقا چرا شما جریانات مخالف رضا پهلوی رو پوشش نمیدید، اینقدر خشمگین و عصبانی شد دقیقاً مثل یک بسیجی که چفیه برگردن انداخته باشه. یعنی چون حالا این جریان به این صورت مثلا فرض کن کت کراوات پوشیده پس بر این بهتره. این تبعیض، سانسور، تحریف، حذف، فحشایی که دارن میدن، توهینایی که مقدسات. فردا اهل سنت بایستی منتظر تصمیم اعلی حضرت باشن یا اسپرم اعلی حضرت که چی شاه بعدی چه کسی خواهد بود. راه دیگری نیست مگر انتخابات. نیازی به رأی من و شما داره؟ نه خیر. به این خاطر الحمدلله، البته خدا را شکر که طبق ارتباطی که با نقاط مختلف اهل سنت، چه کردستان، چه بلوچستان، چه جنوب، چه شرق، چه غرب داریم و شمال، قاطعیت تمام کسانی که مطالعات عالیه دارن، تحصیلات عالیه دارن بر این که این خطرناکه. این اجماع، حتی یک رأی مخالف هم در بین کسانی که تحصیلات عالیه دارن در این باره من سراغ ندارم، من ندیدم، خدا را شکر. البته خب الحمدلله فروکش کرد، نمونه های بارزش دیدیم، علی کریمی و غیر که از اینا برگشتن، چون واقعا هرچه ادامه شما ریزش رو در اینا زیاد میبینید، چون سیستمی است که محدود میشه به یک خانواده، به یک فرد. بس خدا بترسیم. بیننده بعد سلام بر شما، بفرمایید لطفاً بیننده بعد رو بس کنید. سلام بر شما. خب اجازه بدید که دو تا کامنتار رو بخونیم و بعد از اون تماس بعدی رو بس کنیم. گفته که استاد هاشمی در خارج از کشور چه سیاستمداران و چه ملت‌ها به ایران میخندن و میگن شما خودتون رو از ظلم میخواهید نجات بدید و دوباره دیکتاتور رو شعار میدن. این رو در یوتیوب دقیقاً اینطوره. رامی نوشته مبارزه و مقاومت در برابر ظلم و ستم آخوندی با رضا پهلوی کار هر بز نیست، خرمن کوفتن. جناب آقای رامین در یوتیوب این رو برای ما گذاشته. محمد نوشته سلام استاد عزیزم، دوست دارم، ممنون، متقابل است، خیلی زیاد استاد، به خاطر الله و رسول الله و فلسطین از آمریکا و رژیم صهیونیستی اما حمایت، فکر کنم منظورش از حمایت نکنید و همچنان از پهلوی زنده باشید. من نمیدونم منظورشون چیست. به هیچ عنوان کسی از صهیونیست و آمریکا حمایت نکرد، مطلقا ما حمایت نمی کنیم، اما هر کسی که جنایتکاران دزد، فاسد، تبهکار، مخل امنیت، خونخوار، خونریز، هر چه نامش بگذارم کمه، از بین ببره، ما از اون عمل حمایت میکنیم و نه اون شخصی که انجام میده. دقت کردید؟ مثلا فرض بفرمایید ویروس کرونا توسط مثلا فلان شرکت آمریکایی از بین رفت، ما از این عمل حمایت میکنیم. خیلی عمل مبارکی است از بین رفتن ویروس کرونا. یا فرض بفرمایید بیماری های دیگری، داروهایی که ساخته میشه، آیا این داروها خوب نیستن؟ خیلی خوب هستن که ویروس ها و خیلی از بیماری ها رو از بین میبرن. فرض بفرمایید برای علاج سرطان، خب فلان پزشک یهودی، مسیحی، زرتشتی، کمونیست، خدا نشناس عملی انجام میده، این عملش قابل تجلیله، اما خود پزشک تجلیل میشه به خاطر اعتقاداتش؟ خیر، عملش تجلیل میشه. دقت فرمودید؟ به همین خاطر این عمل مبارکی بود. خامنه‌ای جنایتکار، کی فکرش رو میکرد اینطور زنده به گور، اینطور نابود بشه؟
نفس تازه جهان کشید. با مرگ خامنه‌ای برکت سرازیر شد. باور بفرمایید گزارش هایی رسید که اینقدر برف و باران و سرسبزی و آرامش به طبیعت برگشت. خب یک موجود نحس از زمین برداشته شد. الان زمین، خاک زمین تحویلش نمیگیره. 100 و خورده روزی رو دستشون مونده. حالا قرار بود زنده تازه در روایت اهل بیت دارن که تأخیر در دفن میت توهین به میت است. کرامت المیت تعجیل دفنه و برعکسش توهین به میت تأخیر در دفنش. و گفتیم یا میترسید از اسرائیل دفنش نمی کنید، یا نه خودتون دوست نداری دفنش کنید. در هر دو حالت عذر بدتر از گناه. یا میترسید پس پوز میدید که آقا ما در مقابل اسرائیل نمیدونم خیلی قلدر هستیم، یا اینکه خودتون دوست ندارید. در هر دو حالت شما توهین کردید به این میت مرده ای، هلاک شده، نابود شده، سربنیست شده. خدا را شکر. کدوم یکی رو انتخاب میکنید؟ دقت کرد از بین رفتن علی خامنه ای یک نعمت بزرگ، یک هدیه بود. حالا توسط چه کسی مهم نیست، اما گفتید زنده باشید پهلوی، منظورتون متوجه نیست. سر همین حتی اگر بیمیرم نمیگذارم این خاندار سرکار بیان. بهنود به حمدالله اینقدر این وضعیت اوایل خیلی ها به دلیل ظاهرسازی ها، به دلیل اینترنشنال ها و غیر ذالک که فضاسازی کرده بودن، حتی کلیپ ها اومدی بودن باور بفرمایید در نماز جمعه زاهدان این زنها شعار، اصلا یک زنی دیده نمیشد. بعد شعار زنها بود که من دیدم پهلوی برمیگرده. گفتم خدای من، این همش مرد، این زن از کجا اومده اینجا؟ بعد حواسشون نبوده، صدا گذاری کرده بودن. خب اون در لابلای اون شعارها. به هر صورت ببینید وقتی که هدف کلاهبرداری، فریب و دغلبازی باشه به هر روشی روی میاره. حتی بعضی از اون گفتن مولانا عبدالحمید از رضا پهلوی حمایت کرد. گفتم کجا خدای من؟ آوردی که بله مولانا عبدالحمید میگه در زمان پهلوی ما اینقدر گرفتار، اینقدر ناامنی، اینقدر قتل و کشتار، و حتی ویدیویی پخش شد که پهلوی در زمان جنگ پاکستان علیه بلوچستان ایران هواپیماهای جنگنده رو همراه کرد و پاکستانی ها، فکر کنم زمان بی‌نظیر بود تو یا پدرشون بود، اومدی بودن 8000 تا 9000 بلوچ پاکستان رو قتل عام کردن جنگنده های پهلوی. بعد گفتن نه این کارش خیلی خوب بود. خب خوب بود چیکارتون کنیم؟ زنده باشید. اگر این خوبه که 9000 بلوچ کشته زمان پهلوی، جنگنده های پهلوی با پاکستان، کشور پاکستان همدست شد 9000 بلوچ رو کشت، کار خوبی است و حمایت ازش میکنید، یک آر و ننگه برای من سنی، یک آر و ننگه. من نمیتونم قبول کنم. بله چون پهلوی شاه نیازی به رأی مردم هم نداشت، میکشت. چون نیازی به رأی مردم نداره کسی هم نمیتونه بهش چیزی بگه. اما وقتی نیازی به رأی مردم داشته باشه مجبور بیاد و مردم رو متقاعد کنه، امتیاز بده. به همین خاطر فردا اگر بچه این بیاد چی نیاز داره که بیاد از رضایت مولانا عبدالحمید رو جذب کنه یا نکنه؟ نیازی نداره. صندوقی نیست که نیاز داشته. به همین خاطر ملت عزیز و اهل سنت الحمدلله خدا را شکر که ما جامعه بیدار داریم. به خصوص خواهش میکنم در همه مناطق برید از علماتون بپرسید. اطلاع میدانی دقیق دارم که علمای اهل سنت در سراسر کشور همه اجماعاً به هیچ عنوان اصلا این رو به عنوان یک باور خطرناک میدونن در آینده ایران، چون آخرش به دیکتاتوری ختم میشه. خدا را شکر الحمدلله. گفته استاد هاشمی ببخشید چرا مهندس شکری برنامه ندارن؟ ایشون توضیح داده کلیپ ایشون در فضای مجازی منتشر شده. گفته که شکست خوردن ولی رو که نیست. خواهش حامیان شیخ و شاه سنگ پای قزوینن در پروی رامین این رو گذاشته. استاد هاشمی جسارتا نظرتون در مورد سید قطب چیست؟ بهنود. ببینید سید قطب، اگر شما اومدید و سید قطب رو به عنوان عالم دین معرفی کردید سخت در اشتباهید. سید قطب عالم دین نبوده و به خصوص کسانی که میخوان ایشون رو به عنوان یک عالم و علامه معرفی کنن سخت در اشتباه. یک جامعه شناس بود که دیدگاه های جامعه شناختی خود رو در تفسیر قرآن اراده تحت عنوان کتاب فی ظلال. این موضوع اول. به عنوان یک شخص جامعه شناخت شما میتونید این رو معرفی، در واقع جامعه شناس بشناسینش. اما
عالم دین خیر. موضوع دوم، انتقادهای علیه ایشون در مسائل دینی وجود داره، در مسائل این که بحث حضرت عثمان بهش انتقاد گرفتی میشه چون انتقاد در واقع طعنه هایی گفته شده به حضرت عثمان یا به امیر معاویه نسبت داده شده، این هم علیه ایشون وارده. دیدگاه های سیاسی ایشون خب مورد تایید بنده نیست، ایشون یک دیدگاه سیاسی خاص به خودش داشتن، اما حالا این ویژگی های کلی است که در مورد سید قطب مطرح شد، مثل دیگر شخصیت هایی که وجود داره خب به هر صورت خوب و بدش شناخته شده است و خدمت شما عرض کردم دیدگاهی که وجود داره. گفته فلانی، من نام ها رو نمیخوام، فلانی ضد بلوچستان می باشد، نمیدونم هست یا نیست، نمیدونم، از خودش بپرسید. گفته ببخشید در برصد من یک بار مطالبی که میخونم پاسخ میدم برای اینکه فرصت در اختیار بینندگان دیگری هم قرار بگیره. گفته که حکم دیدن بازی های جام جهانی چیه؟ خیلی خوبه، حتما ببینید. نه البته خیلی خوب دستوری اینو ببخشید، من سعی میکنم اگر فرصت داشته باشم ببینم، امیدوارم که اشکالی نداشته باشه، به هر صورت. خب فلانی ها طرفدار پهلوی هستن ولی شما ضد پهلوی های، سیاست شما بهتر از آنهاست. پلنگی صورتی این رو گفته برای ما گذاشته. ببینید این که سیاست ما بهتر است یا بهتر نیست ما نمیگیم. من خودم معتقدم سیستمی که فرد یا یک خانواده امور مردم رو به دست بگیره اشتباه. سیستمی که به خصوص جریان پهلوی که امروز وجود داره، این بچه در طول 47 سالی که بیرون از ایران هست، شما بیاید گزارشی بدید که 1 ماه ایشون مدیر یک مدرسه بوده، نمیگم دانشگاه، نمیگم که در اون مدرسه مدیر، یا یک بقالی ایشون مدیریت کرده، یا یک شرکت، یا یک چیز، یک مدیریت ایشون انجام داده، نداره. و اینا تجربه میخواد، باید یک شخص کار کرده باشه، مدیریت کرده باشه. چون بچه ایشا هست پس آدم خوبی است، این اشتباه من معتقدم و برای ایران ما خوب نیست. حالا کسی میخواد طرفداری بکنه. من 100% دیدگاه خودم رو ارائه میدم با دلایلی که دارم مطرح میکنم. باور بفرمایید یکی از همین، خدا را شاهد میگیرم، یکی از همین طرفداران سلطنت طلب به من گفت که ببین اگر از این رضا پهلوی حمایت نکنیم پول نخواهند داد، فلانی ها، فلان بازرگانان، فلان شخص پول نخواهند داد، حمایت نخواهند کرد. در واقع منظورش پول بود. ببین به شبکه کلمه پول نخواهند داد. گفتم 1000 سالم پول ندن. این یک ذلته که من به خاطر پول بیام از یک جریان، خدا را شاهد میگیرم این دیدگاه بعضی از همین سلطنت طلبها بود، گفتی بود بس ما بیام از اینا حمایت کنیم تا پول به ما بدن. انسان بمیره بهتر از اینی که به این صورت زنده باشه. گفته که ببخشید بعضی از کامنت ها نمیشه قرائت کرد، با عرض پوزش رعایت نشده. ما نمیتونیم در مورد حقوق افراد حقیقی که وجود داره در واقع در غیابشون کامنت های اونها رو بخونیم. خب بیننده رو بس کنید. سلام بر شما، بفرمایید لطفا بیننده عزیز. درود بر شما. من با دیدگاه های شما در رابطه با جمهوری اسلامی موافقم، ولی با دیدگاه شما در رابطه با پادشاه مخالفم. اگه اجازه دارم صحبت کنم یا نه؟ حتما. در مورد کی مخالفید بفرمایید. من در رابطه با استدلالی که شما میفرمایید در رابطه با اینکه یک خانواده قرار بیاد روی کار و ایجاد دیکتاتوری بکنه. شما الان خودتون در، حالا نمیدونم شما هستید نه، ولی برنامه از انگلیس پخش میشه، شما حتما پادشاهی پارلمانی رو شنیدید. همه طرفداران پادشاهی میدونن که دیگه پادشاهی یک نفر امکان پذیر نیست. یک نفر تمام امورات یک کشور رو بگیره دستش دیگه امکان پذیر نیست. ولی ما در دنیای امروز پیشرفته ترین کشورها، دموکرات ترین کشورها رو داریم که از سیستم پادشاهی پارلمانی استفاده میکنن. فردای ایران هم ما در رابطه با پادشاهی پارلمانی در واقع این حق رو به پادشاهی خواهان خواهیم داد و خودم هم به عنوان پادشاهی خواه این رو ادامه خواهم داد. هیچ کس دیگه دیکتاتوری تک نفره ما نخواهیم داشت. من نمیدونم شما بعضی از دوستان
میان در واقع اینو هی بولد میکنن که در پادشاه میاد دیکتاتور میشه، نمیدونم چطوری میخواد دیکتاتور بشه وقتی پارلمان هست. الان دیدگاهتون رو باشه، دیدگاهتون رو شنیدیم. موضوع اول طبیعت حال اینه که قبول دارم ما در کشورهای فرض خاورمیانه، کشورهای حوزه خلیج فارس، پادشاهانی داریم که عزت و شرافت و امنیت و هویت و اقتصاد و غیر ذالک برای کشورهاشون برمغان آوردن و میتونیم بگیم که خب واقعا الگویی هستن در این. یا کشورهای اروپایی، البته پادشاه در کشورهای اروپایی غالبا به هیچ عنوان در تصمیمات کشوری نقشی نداره، یک پادشاه صرف پادشاه. حالا سوال، اگر ما قرار باشه یک پادشاه شبیه به پادشاه کشورهای اروپایی در ایران داشته باشیم، برای چی این پادشاه باید باشه؟ وقتی قدرت تصمیم گیری نباشه برای چی؟ خب من الان خدمتتون عرض میکنم، شما الان همین سوالو باید الان، یعنی مردم، اولا من بذارید در 1 دقیقه من اینا همش براتون توضیح میدم. اولا در کشورهای اروپایی یعنی شما میگید اونا مردمشون نادانتر از تمام دنیا. نه بماند. من سوالم خیلی واضحه برای که از وقت بیننده عزیز، برای که تفریح نریم. من سوالم خیلی واضحه. وقتی یک پادشاه ما در ایران لازم داشته باشیم که هیچ قدرتی هم در تصمیم گیری نداشته باشه، پس برای چی بیاریمش؟ من اجازه دارم 1 دقیقه الان من خدمتتون توضیح میدم چرا. پادشاه برای کشورهایی که اروپا نرید لطفا، همین ایران خودمون. باشه من الان همین ایران خودمون رو میگم. حالا اروپا که روشن. کشورهای تاریخی جهان بغیر از اون پارچه‌ای که به عنوان پرچم دارن، تاریخشون هم به عنوان پرچم دارن. تاریخ ما پادشاه ماست. پادشاه علامت تاریخه، یعنی علامت ایرانه. قرار نیست کار خاصی انجام بده. اگر اون پارچه بی ارزش که اونجا واسطه، مثلا شما ممکنه بگی این پرچم ایران که اون بالا سیتی که پارچه بی ارزشه، خب چرا ما باید اینو ببوسیم این پارچه رو؟ چرا بهش علاقه‌مندیم؟ چرا تکونش میدیم؟ به خاطر اینکه این علامت ایرانه. پادشاه هم برای کشورهای تاریخی علامت کشور هست. کشورهایی که تاریخ ندارن در واقع نیازی به این ندارن، ولی کشورهایی که تاریخ دارن به این نیاز دارن. یه جمله دیگه من خدمتتون بگم. اجازه بدید، کشورهای عربی که شما الان میفرمایید الگوشون ایران قدیم بود که امروز به اینجا رسیدن. متاسفانه ما گیر بد آدمایی افتادیم و مسیرمون تغییر کرد. ولی ما الان باید از خیلی از کشورهای از وقت استفاده کنیم. باشه اگر این بچه‌ای که قرارش پادشاه بشه اومدیم مثل پدرش شد و گفت آقا هیچ حزبی جز حزب رستاخیز اجازه فعالیت نخواهد داشت، دیگه چیکار کنیم ما؟ از پرچم خب من همین الان اجازه بدید، این مردم هستن، این مردم خامنه‌ای رو کشیدن میکشن پایین، این مردم این حکومت کشتارگر رو کشیدن پایین. آره پس ما بایستی احسن پس رسیدیم به مرحله‌ای که یه لحظه ببخشید، پس رسیدیم به مرحله‌ای که دوباره روزی از نو دوباره مردم بریزید. خب جمهوری هم همینه، بیایم کشته بشیم. جمهوری هم جناب هاشمی، جمهوری هم همینه. اگه یه نفر بیاد اونجا جمهوری باشه بخواد جناب، مگه اسد نبود، مگه صدام نبود، مگه کسایی دیگه نبوده؟ نه اونا اسمش جمهوری است. نه من صحبت اسم ندارم. یه نفر ببخشید فرض بفرمایید شما اسم الاغ رو بذارید اسب، اون الاغ هر چی اسمش میخواید بگذارید. نه اسم، من صحبت از اسم نیست. وقتی پروتکل جمهوری باشه، یک مرحله جمهوریتی مردم دندون رو جگر میگذارن، میگن آقا این 4 سال این تموم میشه، 8 سال 10 سال این تموم میشه، یه پروتکلی هست تموم میشه. اما اعلی حضرتی که الان در قراردادیان اگر مثل پدرش شد و اجازه فعالیت برای احزاب دیگر نداد، میگید آقا دوباره مردم بریزید به خیابون ها. احسن تبارک الله، تمام شد دیگه. من در این جواب هیچی نمیتونم بگم. یعنی شما همه رو بایکوت کردید، حرفی زدید که هیچ حرفی نداره، میگن 2 حرف پاسخ نداره، یه حرف با حساب یه حرف بی حساب. شما حرفی زدید که من نمیتونم. باش مردم، اگر پادشاه این بچه آمد و مثل پدرش اجازه فعالیت برای احزاب دیگری نداد، دوباره بریزید به خیابون ها. حالا دیگه ببینیم چقدر کشته میدیم و دوباره مبارزه کنیم برای یه نفر دیگری که بیاد. پرچم دیگه، پرچم باید همیشه حفظ بشه برای یه نفر دیگری که بیاد. حالا اون نفر دیگری آمد، یک حزب دیگری هم گفت نباید به غیر از اون باشه، دوباره هم میریزیم به خیابون ها، چون پرچم که نباید از بین بره. پرچم باید باشه. پرچم یعنی یک فرد، همیشه باید ما داشته باشیم. ما بایستی غلام یک فرد باشیم. پرچم دیگه، پرچم که نمیشه عوض کرد. اگر مطلبی داریم بفرمایید، در کمتر از 1 دقیقه پاسخ دادید. من الان خدمتتون عرض میکنم، پادشاهی پارلمانی هم پروتکل داره. پادشاهی پارلمانی پروتکلش اینه که پادشاه در امور سیاسی نقشی نخواهد داشت، همونطور که در واقع خود شاهزاده اینو بارها و بارها اعلام کرده که در سیاست گیرم که دور زد، هر چیزی گیرم داره. خود رضا پهلوی
خود بله. رضا پهلوی الان گفت، مگر ندیدید؟ گفت من بلا فاصله بعد از سرنگونی این رژیم من اسرائیل را در ایران به رسمیت میشناسم. چی کارش کنیم خب الان؟ بگن حالا. خب من دارم خدمت عرض میکنم. الان منم دارم همین الان خدمت عرض میکنم. اسرائیل و 197 کشور جهان به رسمیت شد. حالا ایران هم به رسمیت بشه. قرار نیست غلام اسرائیل باشیم. نه من نمیگم کار خوبه دیگه. بله. نه پروتکل بیننده عزیز، پروتکلش وقتی گفت که من تصمیم میگیرم یعنی مجلس رو به توپ بست. وقتی گفت من تصمیم میگیرم یعنی پادشاه هر امر و نهی کرد. متوجه هست؟ من کی هم چیزی گفته؟ خب از اولش همینو بگید. از احسن. خب من همینو میگم. کسی که داره حرفش باش. جناب هاشمی شما دارید حرف کسی رو که خودش داره میگه من همچی چیزی ندارم، من فقط تا دوران گذار اینجا هستم، اگه مردم خواستن میام، اگه مردم پادشاهی نخواستن نمیخوام. شما دارید یه چیزی تو دهن ایشون میذارید که در واقع اصلا ایشون حرفش دیگه است. الان شما سوالتون سوال شما حولی اینه که کی گفته یا من میخوام روشن بشه. من سوالم اینه که سلطنت، ببینید جناب هاشمی اگه اجازه بدید، ببینید سلطنت با پادشاهی فرق داره. سلطنت سلطان‌های قاجار، پادشاه باشین. خدا نگهدار شما. خیلی سخت دفاع کردن از چیزی که براش دلیل ندارید. اما اینکه رضا پهلوی کی گفته من این رو به رسمیت میشناسم، این شما کافی بود که فقط در یوتیوب سر میزدید. من اشاره اون که حالا پروتکل ها مسائل دینی و مذهبی یهود اسرائیلی انجام داده اشکالی نداره، بالاخره خب شاید نیاز بود. اما این رو فقط کافی بود شما در گوگل سرچ میکردید. ببینید تصویر رو اگر تقریبا نمایش بدید، ببینید مثلا یه لحظه اجازه بدید. الان مثلا اگر ممکن باشه شما تصویر رو نمایش بدید. همین کافی بود شما فقط سرچ میکردید. ببخشید تصویر نیست. یه لحظه من این تصویر رو فقط شما یه لحظه اجازه بدید. فرمان الان نمایش بدید لطفا. کافی بود که شما فقط در الان فکر کنم تصویر باشه. شما کافی بود که در گوگل و یوتیوب اینا سرچ میکردید. این که ویدیوهای بسیار زیادی وجود داره. من ان شاء الله اگر باز هم لازم بود ویدیویی از خود ایشون هست که میگه من بلا فاصله، تعبیر انگلیسی بکنم، immediately، بلا فاصله من این اسرائیل تصویر ندارید. خب به هر صورت این امکان وجود نداره. بلا فاصله من اسرائیل رو به رسمیت میشناسم. صحبت از این نیست که به رسمیت میشناسه خوبه یا بده. اصلا صحبت از این نیست. صحبت از تصویر نمایش بدید. صحبت از پروتکلی است که ایشون در ذهن داره. من این کار رو میکنم. خب شما که گفتید پادشاه کاری نیست، پس الان پادشاه داره تصویر نمایش میده. فرمان لطفا این رو ببینید. فقط کافی بود شما یک ساده سرچ میکردید. ویدیو ایشون وجود داره به زبان انگلیسی هست. ایشون به صراحت میگه که من این رو به رسمیت میشناسم. اگر تا تصویر رو سریع به نمایش بدید کافی باشه. اینطوری بله، بسیار ممنون. و این وضعیت روشن. اما بحث شما پادشاهی مشروطه‌ای که در کشورهای اسکاندیناوی و غیر ذالک وجود داره، جناب آقای اسماعیل پور در یوتیوب هم به درستی توضیح دادن. تصویر رو می‌بینید، ملاحظه می‌فرمایید. خب کافی بود که شما این رو می‌دیدید. بلا فاصله گفته بود من به رسمیت می‌شناسم. متشکرم تا فرمان. من کاری به این ندارم که کارش درستی اشتباه. اصلا صحبت از این نیست. صحبت از پروتکلی که ایشون به کار میبره. میگه من این کار رو میکنم، یعنی مجلس رو به توپ بست. بعد بله، تا زمانی که قدرت به دست نرسیده حرف آقای اسماعیل پور فکر کنم در یوتیوب کامنت جالبی گذاشتن. من این رو اگر بتونم بخونم، نمیدونم کامنتیشون فکر کنم. بله، گفته در سال 1900 تعداد پادشاهی ها بیش از 100 کشور بودن. امروز کشورهای پادشاهی به جز 43 تای آنها جمهوری شدن. این مسیر تاریخی برای گذار از پادشاهی هاست. دیدگاه آقای اسماعیل پور در یوتیوب برای ما گذاشته. کارشناسی که در برنامه دفترچه گذار، خیلی جالب، این خیلی جالبه واقعا. من حواسم به این نبود. دفترچه گذار تمامی اختیارات را به پادشاه داده. این تماما با پادشاهی مشروط در این حواسم نبود. ببینید عزیز بگم، خیلی آقای اسماعیل پور جالبی شما زدید. واقعا برید دفترچه گذار رو بخونید. دفترچه گذار اصلا پادشاه شما میگه پرچم، این رو نه، اون برای شما توهمه. اما من تکرار میکنم، پادشاه هایی که در حوزه کشورهای خلیج فارس هستن، شرف و هویت و اقتصاد و عزت و امنیت واقعا برای همه یک رؤیا هست. اما ایران ما، برید پهلوی رو بخونید و این دفترچه گذار رو برید بخونید. خیلی حرف جالبی بود.
حیف وقت باقی نمونده، من حواسم نبود بیننده عزیز این رو بگم. واقعا دفترچه گذار بخوانید تا اون پرچم براتون روشن بشه. عجب پرچمی است که دیگه خواب شب و روز رو براتون باقی نخواهد گذاشت. بسیار ممنون از این برنامه دنبال کردید. موفق و سربلند باشین هر کجا که هستید. جهت اطلاع بینندگان عزیز، نیم ساعت دیگه در یوتیوب شخصی بنده برنامه زنده خواهم داشت و همچنین پرسش پاسخ خواهد بود در اون برنامه زنده که در یوتیوب شخصی و همچنین تیک تاک خواهم داشت. نیم ساعت دیگه تقریبا. تا اون وقت خدا نگهدارتون.